من دارم این ویدیو رو براتون میگیرم که براتون توضیح بدم که چرا یوتیوب نبودم و همینطور خیلی کنجکاو بودید که من چطور شد که رفتم ایران. همه میدونن که کره سالی 15 روز بیشتر مرخصی نمیده، خیلی سخته گرفتن مرخصی. راستش اگه برم سر اصل مطلب، قضیه اینه که من از کارم استفاده دادم. کلی تغییر داخل زندگیم اتفاق افتاد تو این چند وقت. برای همین بود که نمیتونستم روی یوتیوب تمرکز کنم. 4 ساله که من نرفتم ایران، یعنی نرفته بودم ایران. یه حس عجیبی داشتم که اون سال حتما باید برم. بعد از این 4 سال دیگه واقعا طاقتم تا اینجا اومده بود دیگه، اصلا نمیتونستم بمونم. خیلی دلم واسه خانواده تنگ شده بود. کرونا داشت وضعیتش بهتر میشد و قرنطینه داخل کره برداشته شده بود قبل از اینکه اومیکرون بیاد. به رئیس شرکت و اعضای تیم گفتم که من میخوام برم ایران، مشکل نداره. همون گفتن اوکیه. رئیس تیم گفت اوکیه. بلیطمو گرفتم، منتظر بودم تا وقتی که قبل از اینکه بخوام بیام، دقیقا 1 ماه قبلش یه دفعه اومیکرون شروع شد و دوباره گفتم باید 10 روز قرنطینه بشین داخل کره. اینطوری شد که رئیس تیم، رئیس شرکتمون به من برگشت گفتش که نمیتونی بری ایران به خاطر اینکه باید قرنطینه بشی و گیر الکی بهم دادن. خلاصه حالا در مورد شرکتم بعداً براتون یه ویدیو غیبت میذارم که چرا شد من استفاده دادم. هم سر این بود، هم یه سری مشکلات دیگه داشتم باهاشون و کلاً هیچ انگیزه‌ای نداشتم برای تو شرکت موندن. زودتر فهم خواستم برم ایران و آخرای ویزا من بود. بعد ویزا من آپدیت میکردم، هم استرس ویزا داشتم، هم استرس ایران رفتن داشتم که نمیشد رفت و حالا نمیدونستم چطور به مامان بابام بگم من نمیام. مامان بابا اینا بعد 4 سال داشتن روز شماری میکردن. مامانم هر روز که زنگ میزد میگفت مریم یعنی الان 25 روز دیگه میای؟ بعد الان من باید بهشون میگفتم که نه نمیتونم بیام. خب خیلی سخت بود این که بگم نمیتونم بیام و خودمم واقعا یعنی معلوم نبود دیگه کی میتونستم برم ایران. اینطوری شد که همه چیز بهم سخت میگذشت تا اینکه به این فکر رسیدم چرا من نرم یه شرکت دیگه، چرا باید حتما اینجا بمونم. بخاطر این سری مشکلات دیگه هم داشتم. مثلا حالا یکیشو بگم این بود که من داخل شرکت اون وقتی که استخدام شدم به عنوان بک اند دیولپر اومدم، اما خیلی کار دیگه هم انجام میدادم. یعنی خودم خواستم اول کار، مثلا حالا وب دیولپر فرونت اند یا مثلا اپ دیولپر قسمت حالا اندروید و آی او اس رو با هم دیگه دیولپ میکنن داخل یک فریمورک جدید به اسم فلاتر. من اونم داشتم براش انجام میدادم. کلا همه کار میکردم. ای آی هم یه قسمت براشون انجام دادم. این دیگه یعنی شده بود کار من. حالا اول کار من چون دوست داشتم یه چند بار براشون انجام دادم، اما دیگه به جای بگند هی داشتن چیزای دیگه به من میدادن و این باعث شد که من نتونم روی ناحیه‌ای که خودم میخوام توش پیشرفت کنم فوکس داشته باشم. برای همین بود که تصمیم گرفتم که حالا هم که نمیذارم برم ایران، من دلیل نداره اینجا بمونم. و نگاه کردم توی لینکدین هم دیدم که از 3-4 تا جا برام پیشنهاد کاری اومده و از بین اونا یه شرکتی بود که BTS مدل اونا هست این شرکته. بعد و من خیلی در مورد شرکت اصلا چی نمیدونستم، یعنی ولی از این که مثلا BTS مدلش خیلی خوشم اومد و گفتم که حداقل اونجا بخوام کار کنم چون BTS مدلشه، حداقل هر روز با لبخند میرم سر کار و اینکه خب تعداد کارمنده اون شرکت خیلی زیاده و یه شرکت خیلی بزرگه و یکی از شرکت‌هایی که زیر مثلا رتبه 50 داره توی کره. نسبت به اون استارتاپی که من بودم که همش فکر کنم 100 نفر کارمند بیشتر نداشت، اصلا قابل مقایسه نبود. خب منم گفتم که چرا تو همچین شرکتی بمونم وقتی که پیشنهاد کاری بهتر دارم. اینجوری شد که حالا شانسم امتحان کردم، رفتم مصاحبه رو دادم و اونا خیلی خوششون اومد و یه چیزی که من خیلی خوشم اومد این بود که توی مسابقه آخر 2 تا مسابقه داشتیم
ازم پرسیدن گفتن که تو الان استخدام بشی 10 روز بیشتر مرخصی نداری، چون ماه 2 داری استخدام میشی، شاید نتونی مثلا امسال دیگه بری ایران به خاطر کرونا اینا، دوست نداری بری ایران؟ بعد من گفتم چرا، اتفاقا دوست دارم برم ایران، 4 سال نرفتم. و برگشتم گفتن که خب برو از شرکت که الان هستی استعفا بده و بعد از اون برو ایران رو بیا. خب و تا قبل از ما تا قبل از 14 فوریه بهت وقت میدیم تا اون موقع بیا سر کار، اینجوری میتونی بری خانوادت هم ببینی. یعنی من هیچ بهشون نگفته بودم که نرفتم ایران، خودشون اول پرسیدن و این خیلی منو تحت تاثیر قرار داد و کاملا مقایسه میکرد با اون شرکت قبلی که نمیذاش من برم ایران. و دیگه من سریع رفتم با یک لبخند گفتم که من استعفا میدم. قشنگ حالا نامه که نه مسیج دادم به تیم، رئیس تیممون، گفتم که من نمیام دیگه، من استعفا میدم. و گفتش که چیه مشکلتون، بگو من حل میکنیم، اگه به خاطر ایران رفتن اینه راه حل براش پیدا میکنیم اینا. و گفتم که نه، من جای دیگه پیشنهاد برام اومده، میخوام برام اونجا. نمیدونید چه حس خوبی داشت وقتی اینو گفتم بهش. یعنی این چند مدت که من اذیت کرده بودن آخر کار که مثلا اونجا بودم، همش استرسا رفت و دیگه منم با احساس خیلی خوب با خوشحالی اومدم ایران. دقیقا 2 هفته ایران بودم، 1 هفتم توی کره قرنطینه شدم. آره اینجوری بود که من تونستم بیام ایران. توی ویدیو آخرم که از ایران گذاشتم نشون میده که من خیلی استرس دارم و خیلی ناراحتم، از کرونا خیلی میترسم. توی کامنت ها خیلی گذاشته بودن که از کرونا نترس. خب این ترس خودش بدتره و کلی حالا چیز نوشتن که چرا قد مثلا خیلی شدید حساس بودی و اینا. بعد از 4 سال رفته بودم ایران و 2 هفته بیشتر وقت نداشتم، هم باید خانواده رو میدیدم، هم فامیل، هم دوستام، هم کلی کار داشتم، مثلا کار اداری، مثلا کلی از چیزام باطل شده و میرفتم دوباره درستش میکردم، حساب بانکی و مثلا کارت ملی و اینا. بعد از اون بر مثلا تهران خیلی خرید داشتم خواستم برام انجام بدم. همین موقعیت باعث میشه که من در معرض خطر گرفتن کرونا قرار بگیرم. خب و حالا من از این میترسیدم که من هی آدما رو که میبینم وقتی که من رفتم حالا همه به خاطر من کرونا بگیرن و اون موقع اومیکرون تازه اومده و هیچ کس اطلاع زیادی در موردش نداشت و من خیلی میترسیدم که یکی به خاطر من کرونا بگیره. من حالا به اون شرکت قول دادم تا 14 فوریه برگردم، بعد یهو تو ایران کرونا بگیرم دیگه نمیتونم سوار هواپیما بشم برگردم، برای همین 1 هفته عقب میافته و خب اونا من گفتن تا 14 فوریه وقت دادن بیا و من نتونم برم. خب اینم خودش یه چیزیه دیگه ممکنه استخدامم باطل بشم. کلی ترس و لرز و اینا. من خیلی تو ایران استرس داشتم و خوشبختانه هیچ اتفاقی نیفتاد و من سالم و سلامت رفتم به ایران و برگشتم به کره، رفتم سر کار جدید و الان هر روز دارم اونجا کار میکنم. خب امیدوارم که این ویدیو به یک سری از سوالاتون پاسخ داده باشه. اگر با سوال دیگه دارید برام کامنت کنید حتما. دوستتون دارم. خداحافظ.